سلام علیکم پرسین عزیزم، امیدوارم حالتون عالی و درجه یک بشه و خوب و سلامت و سرزنده و شاداب باشید. سلام همه عزیزای دلم، امیدوارم که عالی باشید. بچه‌ها با یه محتوای خیلی خوب اومدیم خدمتتون، روش خوندن درس زیست شناسی، مهمترین درستون. بریم که آقا یه ویدیو فوق العاده خفن رو داشته باشیم. توی این ویدیو می‌خوام روش مطالعه زیست و ریز جزئیاتش رو با هم بررسی بکنیم. پس حتما حواستون باشه این ویدیو رو مرحله به مرحله قشنگ ببینید، نکاتش رو یادداشت بکنید که زیست رو اینجوری باید بخونید. بریم که آقا داشته باشیم. اولین نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که آقا چرا ما این روش مطالعه رو اصلا باید یاد بگیریم؟ چرا ما باید اینا رو یاد بگیریم؟ ببین فرض کن من میخوام برم توی یک کتابخونه یه کتاب انتخاب بکنم. یه کتابخونه A داریم، کتابخونه B. کتابخونه A کتابدارش جوریه که هر کتابی که ماهانه براش ارسال میشه رو یا طبقه بندی میکنه، کتابای تاریخی یه جا میذاره، کتابای اقتصادی یه جا میذاره، همه رو طبقه بندی میکنه. ولی کتابخونه B کتابدارش اینا رو طبقه بندی نمیکنه، همینجوری میذاره تو قفس‌ها. حالا ما توی این کتابخونه ها توی کدومشون میتونیم اون کتاب مد نظر اون رو راحت‌تر پیدا کنیم؟ توی کدومش؟ خب 100% تو کتابخونه که طبقه بندی شدن اطلاعات و کتاب‌ها. پس آقا این روش مطالعه که می‌خوایم بهتون بگیم طبقه بندی شده است، خب، و اطلاعات رو داخل ذهنتون طبقه بندی میکنه. شما سر جلسه دیگه گیر نمی‌کنی، دیگه نمیگی آقا من چرا این نکته رو یادم نمیاد. نه دقیقاً. چرا؟ چون هم مرورت اتفاق میفته، هم روش مطالعه درستی داری و سر جلسه همه این نکات رو میتونی پیاده بکنی. آره، من یه نکته اضافه کنم بچه‌ها، روش‌های مطالعه پارسیان بر اساس هم تجربه هم بچه‌های رتبه برتر. خب ما خودمون تو مشاورامون داریم بچه‌هایی که رتبه 2 رقمی دارن و حتی مصاحبه کردیم با بچه‌های خیلی رتبه برتر. بله. و از اطلاعاتشون داریم اینجا استفاده می‌کنیم و یه سری چیزای مهم هم بهشون اضافه کردیم که یک روش کاملی باشه. فکر نکنم جایی بتونید همچین روشی رو پیدا کنید به جز پارسیان. بله بریم که داشته باشیم. آقا توی این روش مطالعه شما 3 نوع تست باید کار بکنید. خب تست آموزشی، تست تمرینی و تست زماندار یا آزمونی. حالا بریم تست آموزشی رو بررسی بکنیم. شما ببینید کلا روش مطالعه زیست 3 تا مرحله داره: مرحله آموزشی، مرحله تمرینی و مرحله آزمونی. توی هر یکی از این مراحل تست مخصوص به خودش رو میزنی. تست آموزشی داخل فاز یا مرحله آموزشی زده میشه. حالا تست آموزشی یعنی چی؟ چه ویژگی‌هایی داره؟ ببینید بچه‌ها، تست آموزشی اولین نمونه تستی هست که شما بعد از مطالعه یک مطلب میرید سراغش. تو تست آموزشی حواستون باشه ما درگیر زمان نیستیم آقای دکتر، ولی زمان ما هم بی‌نهایت نیست. سعی کنید بچه‌ها جوری که حالا ما با هم دیگه صحبت کردیم، مشاورات تصمیم گرفتیم که یک محدوده 5 دقیقه در نظر بگیریم که بیشتر از این نشه. ولی خب اگه زماندار بخوایم حساب کنیم هر تست زیست شناسی باید زیر 1 دقیقه حل بشه. ولی اینجا شما میتونید توی 5 دقیقه فرصت دارید که تست رو پاسخ بدید. بچه‌ها هر تستی رو که پاسخ دادید دقیقاً همون لحظه میرید و اون تست رو تحلیل میکنید. تحلیل باید هم از متن کتاب باشه، هم از اون پاسخنامه‌ای که دارید. حتی یه نکته دیگه هم هست، میتونید تست رو به صورت کتاب باز بزنید. یعنی تست رو باز میکنید، گزینه اول رو نگاه میکنید، میرید کتاب پیدا میکنید، اون نکتهشو و تطبیق میدید و همینجوری. درسته شاید همه تست‌ها رو درست بزنید، با خودتون البته اینجوری فکر کنید. در واقع اینجوری نیست. شما حتی اگه از خود کتاب کمک بگیرید، من مطمئنم که اگه شما 10 تا تست رو کتاب باز بزنید، هر 10 تا درست در نمیاد و نکته‌های پنهانی هست که اونجا شما باهاشون آشنا میشید. بله این یه نکته اختصاصیه. کسایی که خیلی مشکل دارن یا میخوان تازه شروع بکنن زیست مثلا قوی داشته باشن، کتاب باز این کارو انجام بدن و خیلی میتونه بهشون کمک بکنه که اون استارت قوی رو داشته باشن، مثل سوخت جت میمونه و شما رو اصلا به آسمون پرتاب میکنه. پس اینم از این ویژگی هایی که تست آموزشی داشت. آقا شما هر مبحثی که بخونی اولین تستی که حل میکنی داخل یک کتاب کمک درسی میشه چی؟ تست آموزشی. تست آموزشی رو بیشتر از 5 دقیقه نباید براش زمان بذاری. تست آموزشی رو وقتی یه دونه زدی میری تحلیلش میکنی توی پاسخنامه تشریحی. و مورد بعدی تست آموزشی رو قرار نیست که شما بگی آقا خب مثلا حالا زمانش رو گفتیم خب بیشتر از 5 دقیقه نباشه، ولی تست آموزشی قرار نیست شما بگی که آقا من اینو مثلا درست حل کردم پس تحلیلش نکنم. نه. شما خب چیزی که مشخصه آقا تست رو اشتباه بزنی باید بری تحلیل بکنی. ولی الان من دارم بهت میگم تست آموزشی رو درست هم بزنی باز هم باید بری تحلیلش بکنی. تست آموزشی رو اگر درست بزنی باید چیکار کنی؟ تحلیل کنی. چرا؟ چون شاید یکی از گزینه‌ها رو به خاطر یه دلیل دیگه‌ای اشتباه یا درست در نظر گرفتی و این تست آموزشی رو تماما چه درست زدی چه غلط زدی چه اصلا نتونستی حلش کنی، تمام گزینه‌ها رو توی پاسخنامه تشریحی میری چک می‌کنی، میری همه رو یاد میگیری. برای همینه که میگیم آقا تست آموزشی یعنی باید ازش یاد بگیری. بعضی تست آموزشی رو میزنن میگن خب آقا من مثلا اشتباه حل کردم، بعد ناامید میشه. آقا ما اومدیم این تست رو گفتیم تست آموزشی در کنار درسنامه رو میخونی، تست آموزشی رو بعدش میزنی. یعنی چی؟ یعنی تستی که بهت آموزش میده، یاد میده. قرار نیست تو اینجا بگی خب من 50 دادم پس هیچی بلد نیستم، من مثلا 90 دادم پس خیلی بلدم. نه اصلا اینجوری نیست. شما از تمام اون تست‌ها از تمام اون گزینه‌ها باید یاد بگیری مطالب. اینم راجع به تست آموزشی. بریم راجع به تست تمرینی صحبت بکنیم. تست تمرینی ویژگی که داره اینه که شما هر چند تا تست رو با هم میزنی، با هم میری تحلیل میکنی. این یکی از فرقایی هست که تست تمرینی با تست آموزشی داره. ویژگی بعدی آقا چرا ما تست تمرینی کار میکنیم یا تست بیشتر کار میکنیم؟ برای تست های بیشتر در واقع. دقیقاً برای اینکه تسلط بیشتری داشته باشیم و بدونیم توی این مبحث
کجا اشکال داریم؟ آره. مثلا فصل 4 که توی دهم قلب هست، آره. اینا رو می‌بینیم مثلا منبع دوم برمی‌داریم، منبع دوم کتاب کمک درسی برمی‌داریم، تستاشو می‌زنیم. تست بیشتر الان متوجه میشیم مثلا توی این نمودار قلب اشکال داری، کجا اشکال داری؟ توی لایه‌های قلب مثلا نمی‌تونیم متوجه بشی چه لایه‌ای چه چیزی داره. تست بیشتر و تست تمرین دقیقاً برای همینه، تسلط بیشتر و اینکه اون نواقص خودت، اون جایی که ناقص بلدی رو یاد بگیری، پوشش بدی، از اون تست بیشتری کار بکنی، بعدش هم اگر که واقعا دیگه خیلی مشکل داری بیای و درسنامه رو بخونی. آقای دکتر بچه‌ها یه سوال دارن توی تست های بیشتر که مربوط به مرحله تسلطه، آیا بچه‌ها تست رو زماندار بزنن؟ آیا 1 دقیقه واسه هر تست مثلا نهایتا لحاظ بکنن یا نه میتونن به صورت غیر زماندار تست رو بزنن؟ تستای تمرینی حواستون باشه مثل همون تست آموزشی نهایتا 5 دقیقه است. خب ولی فرقش اینه که شما هر 10 تا رو با هم باید بزنید، مثلا بعضیا 20 تا 20 تا میزنن، بعضی 10 تا 10 تا. پس محدودیت جدی زمانی نداریم به اون صورت که بگیم 20 تا تست رو مثلا توی 20 دقیقه بزن. آره. و میریم سراغ تستای زماندار یا آزمونی. این تستای زماندار همونجور که از اسمش مشخصه، باید شما زمان بگیری. زمان میگیری، تستا رو میزنی. مثلا برای تست زیست میگیری آقا من 1 دقیقه وقت میذارم. خب و این نکته خیلی اهمیت داره. حالا بعضی میرن سر جلسه میگن آقا من بلدم ولی تستا رو نتونستم بزنم. من بلدم ولی وقت کم آوردم. دیگه برای همینه شما تست زماندار کم زدی. برای همینه که شما یاد داری ولی توی زمان آزمون نمیتونی اون نکات رو انتقال بدی. باید تست زماندار بیشتری کار بکنی و این تست زماندار باعث میشه که در زمان بتونی فکر کنی، مهارت در زمان فکر کردن بیشتر میشه و وقتی اتفاق بیفته درصد بالاتری رو هم کسب میکنی. بچه‌ها حتما اون تکنیکایی که واسه تست زنی داخل کانال گذاشتیم حتما اونا رو برید نگاه کنید تا بدونید چطور زمان رو بگیرید. اینم خیلی مهمه آقای دکتر. مثلا 1 دقیقه اگه واسه زیست شناسی در نظر میگیریم، اون 1 دقیقه چطور تقسیم بندیش بکنیم. مثلا ما اومدیم قشنگ اینا رو تقسیم بندی کردیم، این ویدیو جاش نیست، برید اونجا و میتونید قشنگ پیداش بکنید و ازش استفاده کنید توی تست‌های آزمونی. بله. آقا بریم سراغ روش مطالعه زیست شناسی. الان دیگه شما 3 تا مرحله رو میدونید. مرحله 1 میشه یا همون فاز 1 آموزشی، فاز 2 میشه فاز تمرینات که تسلط بیشتر هست و فاز 3 میشه چی؟ فاز آزمونی. حالا از فاز 1 شروع می‌کنیم. برای مرحله آموزشی اولین کاری که باید توی زیست شناسی انجام بدید اینه که بیاید یک گفتار رو روزنامه‌وار بخونید. چجوری روزنامه می‌خونید؟ میاد حفظ می‌کنید. اگر من بپرسم در سال 1976 چه اتفاقی افتاد، شما آیا میگید که خب حالا من باید فکر کنم؟ نه، شما یه روزنامه خوندید، یه سری اطلاعات مبهم و کلی کسب کردید. این اطلاعات کلی باید مثلا برای اون گفتار 2 ساعت بیشتر نباید طول بکشه. آقای دکتر روزنامه خوانی فقط یک چارچوبی رو در ذهن بچه‌ها ایجاد می‌کنه که هم بچه‌ها رو کنجکاو بکنه و هم باعث بشه بچه‌ها بدونن که هر نکته‌ای برای کجاست. بعد که رفتن سراغ تستا، بعد که رفتن دقیق متن رو بخونن، بدونن آهان بعد از این یه چیزایی در مورد اونه، پس عجله نکنم، با آرامش درسو بخونم. این شد مرحله اول قسمت آموزشی. بریم سراغ مرحله بعدی. شما ببینید این کلیات رو پس توی روزنامه‌وار خوندن یاد میگیرید. بعد مثلا همین گفتار 1 فصل 4 دهم، آقا گفتارشو میای روزنامه‌وار میخونی، ربع ساعت 20 دقیقه ازت تایم میگیره، فقط همینجوری میخونی ببینی چه کلیاتی داره. بعد برمیگردی اون کتاب درسی تو که روزنامه‌وار خوندیش، برمیگردی دقیق مطالعه می‌کنی. دقیق مطالعه می‌کنی. البته این روش خوندنی که الان داریم بررسی می‌کنیم مخصوص کسایی هست که خودخوان جلو میرن. کسایی که ویدیو با مثلا ویدیو می‌بینن، بهشون میگیم که آقا کلاس آنلاین میری، یه سری تغییرات ریز داره که این هم در طول همین روش مطالعه خودخوان بهتون میگم. آقا دکتر من 2 تا نکته اضافه کنم. بچه‌ها در مرحله دقیق خوانی در حاشیه کتابتون چیزی ننویسید، چون هنوز شما اصل مطلب رو خوب یاد نگرفتید. دوما درست اسمش هست دقیق خوانی، اما قرار نیست شما 3 ساعت 4 ساعت رو بهش اختصاص بدید. شما نهایتاً جوری این مطلب رو میخونید که بتونید واسه خودتون توضیح بدید، یعنی به یک فهم خوبی از این متن رسیده باشید و دنبال نکات خیلی خیلی ریز هم نباشید. بذارید تست‌های آموزشی رو حل کنید و بعدش میتونید به تسلط خوبی برسید. پس حواستون باشه جوری نشه که مثلا کلا روی یک صفحه کتاب نیم ساعت، 1 ساعت، 1.5 ساعت وقت بذارید. این اشتباه هم نکنید. خیلی خوب. دقیقاً. بعضیا میگن آقا خب ما دیگه بریم زیستا رو همینجا کلاکشو بکنیم یاد بگیریم. آقا شما کلی تایم مرور داری، شما کلی تایم جمع‌بندی داری، شما اصلا کلی تایم داری، باید این درس رو بشینی بخونی، تست بزنی، نمیدونم اینور بکنی اونور بکنی، کلی تایم داری. خب پس حواست باشه نیاز همینجا چون ما گفتیم مرحله دقیق خوانی بری همه رو یاد بگیری. نه، دقیق میخونی، خب متوجه میشی آره مثلا این لایه‌های قلب، این مثلا بافت متراکم تو این لایه، اینا رو قشنگ متوجه میشی. اینجا کتاب درسی رو میذاری کنار. پس چی شد تا اینجا؟ مرحله اولی که روزنامه خوانی، بعد کتاب درسی رو دقیق میخونی، بعد میری سراغ کتاب کمک درسی. کتاب کمک درسی رو برمی‌داری، دقیق اونم مطالعه می‌کنی و بعد میری سراغ تست آموزشی. تست آموزشی هم ویژگیاشو گفتیم آقا دونه بدونه میزنی، بیشتر از 5 دقیقه تایم نذاری، چه درست زدی چه غلط زدی، تستاش رو هم آره با تحلیل می‌تونی به صورت کتاب بازم، اگه سطحت خیلی پایینه می‌تونی به صورت کتاب بازم استراحت انجام بدی. آره دقیقاً. مورد بعدی که اینجا اهمیت داره، آیا ما توی تست‌های آموزشی بیایم تست‌ها رو مارکدار بکنیم یا نه؟ ببین تستا رو تو میتونی مارکدار بکنی به شرطی که ببینی این تست مثلا خیلی مهمه یا چند تا نکته رو ترکیب کرده. خب ولی پیشنهاد ما اینه که توی تست آموزشی معمولا چیزی رو مارکدار نکنی. حالا بعد از این که شما این تستای آموزشی رو زدید،
میتونی بری برای مرحله تمرینی تست بیشتر کار بکنی، بری سراغ مرحله مثلا تمرینی از منبع دوم بیشتر تست بزنی و این کار رو میتونی انجام بدی. بعد توی اون تستایی که سخت هستن، تستایی که توی منبع دوم هستن، یه بعضی از سوالات رو مارکدار می‌کنی. اگر هم که از یک منبع فقط استفاده می‌کنی و منبع اول تو نمیتونی کامل بزنی یا برنامه‌ریزی درست نیست، این نکته رو اضافه بکنیم همینجا. شما میتونید این نکاتی که میگم و برای اون تستای مارکدار رعایت بکنید. چه تستی مارکدار بکنن؟ تستایی که ترکیبی ان، چند تا نکته رو با هم ترکیب کرده، این تست شما باید قطعا مارکدار بکنید. دیگه چه نکته‌ای هست؟ تست هایی که ایده جدید دارن آقای دکتر، ایده دارن که خیلی برای شما آشنا نیست، ایده داره و مثلا تو ندیدی همچین ایده رو، ایده جدیده و تو میتونی اون تست رو استفاده بکنی. و تست هایی که بیشتر از تصاویر هستن بچه‌ها، این هم حواستون باشه. تصاویر شکلی هستن. خیلی مهمه و کنکور الان جدیداً اومده دست گذاشته روی تصاویر. این نکته که اصلا فکر می‌کنی آقا اصلا جدیده یا مثلا اصلا این نکته تستی کسی نمیده، همون نکته میاد و سوال کنکور میشه. این از این نکته. پس تو اینجور تستا رو میتونی مارکدار بکنی، تستایی که از نظر خودت مهمن، از نظر خودت توی دوران مرور جمع‌بندی اگه اینو بزنی همه درت میخوره، هم میتونه نکات زیادی رو به یادت بیاره و خیلی مهمه برای دوران مرور رو جمع‌بندی. بعد توی همون خوندنای کتاب درسی اگر که خیلی سطحت پایینه یا مثلا زیر 30% دیستو میزنی، بعضی قیدا رو میتونی مشخص بکنی و این قید مشخص کردن فوق العاده مهمه. هر آزمون بچه‌ها قطعا سوالی دارن که فقط روی قیدا مانو افتاده و این قیدا بسیار مهمن. اینم از این نکته. خب آقا تا اینجا پس یه مرور بکنیم دکتر شمس‌الدین، مرور برای بچه‌ها بکنید. آقا بچه‌ها ما تا الان قسمت اول رو به شما گفتیم که تست در واقع قسمت آموزشیه. اونجا شما میرید یه دور کتاب روزنامه‌وار میخونید، بعد میرید دقیق متن کتاب میخونید، بعد میرید سراغ درسنامه، بعد میرید سراغ تست‌های آموزشی با ویژگی‌هایی که گفتیم. بعدش میشه مرحله تسلط. این مرحله تسلط شما میرید سراغ تست‌های تمرینی، ویژگی‌هاشو بهتون گفتیم. اینجا میتونید مارکدار بکنید، اینجا میتونید نکته واسه خودتون بنویسید، ولی تو مرحله اول به هیچ عنوان این کار رو انجام نمیدید. یه بار دیگه هم تکرار میکنم، توی تست‌های تمرینی شما میتونید 10 تا تست رو بزنید، بعد برید سراغ تحلیلشون و همه تست‌ها هم درست و هم نادرست رو حتما تحلیل بکنید، هم از درسنامه و هم از متن کتاب. اینم هست. آقا پس تا مرحله تمرینی الان متوجه شدید که چه کاری رو باید انجام بدید. مرحله آزمونی هم که قشنگ مشخصه، شما قبل از اینکه بخواید یه آزمون بدید بعد یه مثلا آزمون داخل خونه بزنید. بعد موقعی که مثلا بعضی میگن که آقا خب مرحله آزمون یعنی همون تستی که میریم سر جلسه آزمون میزنیم. آقا تست آزمونی توی خونه باید کار بکنی که بعد بتونی بری اونجا عملکرد خودتون نشون بدی سر جلسه آزمون‌های مختلف که آزمایشی هستن. پس این نکته رو حواست باشه. یه نکته ریز دیگه هم که بخوام اشاره بکنم، برای اینکه یک مرور خوبی داشته باشی شما میتونی بعد از اینکه تست آموزشی تو تموم کردی، قبل از اینکه بری سراغ مرحله تمرینی، مثلا 1 ساعت و نیم تو کار کردی، تست آموزشی تموم شده، بعد می‌بینی آقا 20 دقیقه بیشتر وقت نداری. خب این 20 دقیقه رو میتونی حرکتی که بزنی اینه که بیای سراغ کتاب درسی. الان توی عالم تست زدی، نکته‌ها رو یاد گرفتی، نکاتی که بلد نبودی یا غلط زدی یا اصلا نتونستی حل کنی وارد کتاب درسیت کردی و حالا میای کتاب درسی آخر شب میخونی، یه مرور خیلی قشنگ و شیک و مجلسی اتفاق میفته توی مغزت و این یکی از همون چیزایی است که باعث میشه طبقه بندی فوق العاده خفنی داخل مغزت شکل بگیره. بچه‌ها من یه اشتباه خیلی مهم و رایج رو که شما اکثریتتون باهاش مواجه هستید رو میخوام بگم. آقای دکتر، بچه‌ها متن کتابو میخونن، از روی متن کتاب واسه خودشون جزوه مینویسن. خیلی از بچه‌ها این مدلی هستن و اصلا دقت نمی‌کنن که چه زمانی رو داره از من طلب می‌کنه و اگه به جای این مدت زمان من میرفتم 10 تا تست می‌زدم، چقدر نکته جدید یاد می‌گرفتم. اینو لطفاً به بچه‌ها تاکید بکنید که حتما یادگیری اصلی، یادگیری نکات از متن کتاب نیست، از تسته. پس شما باید تمرکزتون رو بذارید روی تست زدن و هر چه بیشتر تست بزنید، بذارید اینجوری بگم، هر چه بیشتر تست غلطی بزنید، نکته‌های بیشتری میتونید یاد بگیرید و سر جلسه کنکور اون تست رو دوباره غلط نمی‌زنید. این از این نکات ریسک که گفتیم اینا هم بهتون منتقل کنیم، واقعا دیگه هیچ جای نکات نمیگن، ما اینا رو گفتیم که در جریان باشید. و نکات بعدی که بسیار مهمه، آقا درصد من 20% گیر کرده بالا نمیره، اون یکی دیگه. درصد من 50 گیر کرده بالا نمیره، اون یکی دیگه. درصد من 80 بیشتر نمیشه، هر کار میکنم یا 80 یا 70. میخوام اینجا قشنگ بررسی کنیم اگر درصد کجا گیر کرده، مشکلت توی این روش مطالعه کجاست. خب اینجا میتونیم از اون طبقه بندی کمک بگیریم آقای دکتر که ما اومدیم روش مطالعه رو 3 تا طبقه واسش در نظر گرفتیم. آقای دکتر، کسی که درصدش بین 10 تا 20 گیر کرده بالا نمیاد، مشکلش کجاست؟ آیا آموزش خوبی نداره؟ آیا تست‌های تمرینی خوبی نمیزنه یا آیا تست‌های زماندار خوبی نمیزنه به نظر شما؟ آقا الان قرار همین رو بررسی کنیم. شما دیگه قطعاً با این ویدیو مشکلات کلا حل میشه، فقط عمل باید بکنی، فقط عمل باید بکنی. کسی که درصدش بین 0 تا 30% گیر کرده، قطع به یقین مشکلش آموزشه. خب بعضیا کلاس آنلاین میرن، بعضیا چیکار میکنن؟ میگن که آقا مثلا خودخوان معلم، خودشون خودخوان. بدونید اگر که درصدتون بین 0 تا 30 گیر کرده، مشکل شما از آموزشه، یا کتاب مناسبی برای مطالعه نداری، درسنامه‌اش خوب نیست. درست. که باز اونو باید بیاید ویدیو تحلیل منابع رو ببینید، کتاب مناسب خودت انتخاب بکنی. خب یا اینکه اون استادی که تو داری کلاسش رو نگاه می‌کنی اون مناسب نیست.
یکی از این دو تاست. یا یه مورد دیگه آقای دکتر، تست آموزشی کامل نمیزنن بچه‌ها. به ازای اینجوری بگم، به ازای هر 1 ساعت مطالعه شما باید 2 ساعت حداقل تست بزنید. یک حالتی هست 1/3 میشه مطالعه شما، 2/3 میشه تست شما. حتی اگر بهترین استاد زیست شناسی، بهترین کتاب کمک آموزشی، آقای دکتر اکثرا بچه‌ها از کتاب‌های مشابه استفاده می‌کنن. ولی چرا نتایج متفاوته؟ توی کلاس میشینیم دانش آموز داریم درصدش 90، دانش آموز داریم درصدش 5. دو تا توی کلاس یه استاد شرکت کردن. مشکل از کجاست؟ الان مشکل دقیقاً تست‌های آموزشی. یکی از این نکاتی که گفتیم شما رعایت نمی‌کنید، اصلا تست آموزشی نمی‌زنید. دقیقاً. پس اگر درصد بین 0 تا 30% گیر کرده، این نکته رو حواست باشه. اگر درصدت نهایتاً 60%، یعنی دیگه زور میزنی نهایتاً مثلا میشه 60%، 65%، همین حدوداست، نهایتاً این حدوداست، مشکل تست تمرینیه. شما اینجا باید بیای تستای بیشتری رو کار بکنی. یعنی استاد خوب بهت توضیح داده، تو هم تست آموزشی رو کار کردی از منبع اول، واسه منبع اول سطح ساده داشتی، ولی تست بیشتر کار نکردی. یعنی منبع دوم که تستای سخت‌تری میاره مطرح میکنه، اون رو کار نکردی. پس کسی که درصدش بین 35 تا مثلا 65 گیر کرده، مشکلش از تست تمرینیه و شما باید بری توی اون فاز تمرینی مشکلتو پیدا کنی، ببینی منبع دوم مناسبت هست یا نه، اصلا منبع دوم کار میکنی، اصلا کار تمرینی میزنی، اصلا 10 تا تست انتخاب میکنی، بگی حالا برم اینا رو بزنم، نواقصمو پیدا کنم، ببینم کجا اشکال دارم، اونو پوشش بدم، اصلا این کارا رو انجام میدی یا نه. اینم از این نکته. و کسی که رتبه برتر میشه دیگه، کسی بالا 70 بزنه رتبه برتر میشه. اما اینجا بحث رتبه هاست، بحث دانشگاه هاست. اگر درصدت مثلا از 80 بالا نمیره، بین 65 تا 80 گیر کرده، نمیتونی 90 بزنی، هر کار میکنی میگی بلدم همه رو ولی 90 نزدم، میگی بلدم همه رو 85 نزدم تا حالا. ببین مشکلت از تستای زمان داره. شما باید بیای توی مرحله آخر اونجا بررسی کنی چقدر تست زماندار توی خونه کار میکنی، چقدر قبل از اینکه آزمون بدی قبلش چقدر میای تست زماندار کار میکنی، چقدر میای آزمون کار میکنی. اینو حتما باید انجام بدی، حتما باید بررسی کنی که آقا من آیا تست زماندار میزنم، من آیا قبل از آزمون اصلی آزمایشی خودم میام آزمون‌های دیگه رو بررسی بکنم، میام تست زماندار کار بکنم. این از یه نکته دیگه واسه تستای زماندار میتونید از آزمون‌های پارسال، مثلا خود مؤسسه هر آزمونی میتونه هر آزمونی آزمون پارسالشو داره، میتونید از قلمچی، گزینه 2، ماز، گاج، از همش استفاده کنید. شما یک دریایی از سوالات رو دارید که سوالات طبقه بندی شده و سوالاتی هست که دقیقاً از این قسمت کتابه، اونا رو حتما به صورت آزمونی حل بکنید. بعد برید سر جلسه آزمونتون، می‌بینید درصدتون از 65 از 70 میرسه به 85 میرسه به 90 و ان شاءالله مطمئنم اگه خوب کار کنید میتونید به درصد 100 هم برسید. این هم از این نکته. و شاید یه سری سوال براشون پیش بیاد، آقا مثلا من کلاس آنلاین شرکت میکنم، تو این روش مطالعه که شما گفتین نگفتین کجا ویدیو ببینیم یا کجا کلاس آنلاین شرکت بکنیم. ببین اگر که خیلی کار درست، اگر واقعا دیگه میدونی خیلی خفنی و زیست خیلی قویه، پیشنهاد من اینه که اون مرحله که گفتیم آقا کتاب درسی رو بخون، بعد تست آموزشی رو بزن، بعد شما تست آموزشی رو کار کردی، من اولتم تموم شد، بعد میری کلاس آنلاین. یعنی کلاس آنلاین میشه بعد مرحله آموزشی، شما میری اونجا میبینی ای استاد داره این نکات اضافه رو میگه، اینو یاد میگیری. خودم دقیقاً همین کارو میکردم. خیلی قشنگه دکتر، بچه‌ها خیلی پیشرفت میکنن تو روش. خیلی کسایی که حالا مثلا درصدشون پایین‌تره، آقا تازه زیست شناسی آشنا شدن یا مباحث براشون سخته، خب همون اول کاری میرن سراغ چی؟ سراغ کلاس آنلاین یا اون ویدیویی که دیدن. بعد این کارو انجام میدن، کلاس آنلاین رو شرکت میکنن، نکاتشو داخل کتاب درسیشون مینویسن، نکاتی که مهمه، بعد کتاب درسی رو میان میخونن توی خونه یا بعد از اون کلاس آنلاین کتاب درسیشون برمی‌دارن، نکاتشو میخونن، اون روزنامه‌نگاری که گفتیم اینا رو همه رو باید رعایت کنید، کتاب درسی خونده بشه، بعد دقیق میخونید، بعد میرید سراغ تست آموزشی. بقیه مراحل هم که یکسانه. اینم از این. آقای دکتر نکته دیگه هست؟ نه فکر کنم که همه نکات رو بچه‌ها خیلی عالی. بچه‌ها حتما از این روش‌ها استفاده بکنید، وقت زیادی رو ندارید. بیایید بازی نکنید با آیندهتون. من اینجا رو ببینم همه نکات رو منتقل کردیم. بکنید آقای دکتر که مطمئن بشیم که همه چیزو به بچه‌ها گفتیم. همه نکات ما منتقل کردیم و تستای مارکتار هم که گفتیم که تستای مارکتار رو مشخص بکنن و این درصدا هم گفتیم که اگر درصد بچه‌ها گیر کرده بین یک بازه مشخصی، مشکل است کجاست. دیگه الان شما میدونی زیستو چجوری بخونی، الان میدونی اگه درصد زیست گیر کرده دیگه زور میزنی، تلاش میکنی، کلی مثلا تست کار میکنی، کلی درسنامه میخونی، کلی میری ویدیوی فلان استاد میبینی، باز نتیجه نمیگیری. فقط کافیه این ویدیو رو با این دید نگاه کنی که کدوم مرحله رو اشکال داری و اونجا بهت گفتیم اگر درصد فلان باشه توی اون مرحله اشکال داری، بعد میری اونجا رو بررسی میکنی، ببینی ما چه چیزایی منتقل کردیم، بهت دقیقاً همون کاری که گفتیم رو انجام بدی، دقیقاً مطابق با همونجا پیش میری و میتونی که درصد تو افزایش بدی. اگر عملگرا باشی، اگر به خودت بیای، اگر واقعاً مرد و مردونه بچسبی به درس، بچسبی به این روش مطالعه، قطعاً میتونی درصد تو افزایش بدی. قطعاً دارم میگم، حتما میتونی درصد تو افزایش بدی و ان شاءالله به زودی زود تو هم به جمع رتبه برتری پارسیان بپیوندی. اینم از این. نکته دیگه هست؟ نه خیلی عالی. شما رو به خدای بزرگ میسپاریم، حتما ویدیوهای بعد رو هم تماشا بکنید، روش مطالعه درس‌های دیگه رو هم براتون میذاریم، بعد تحلیل منابع مختلف هم هست، اونها رو هم میتونید نگاه بکنید. شما رو تا یه ویدیو دیگه به خدای بزرگ میسپاریم. خدا نگهدارتون. خدا یار و نگهدارتون باشه.
ببین الان داره میگیره یا قطع شده